سلام به همگی، امیدوارم عالی باشید. به یک چپتر دیگه از کتاب فوکس آن وکابولری یک خیلی خوش اومدید. بنده دشتبان هستم، مدرس IELTS، دکترای آموزش زبان و خیلی خوشحال هستم که با آنالیز یک چپتر از این کتاب بی‌نظیر در خدمت شما. کانال من dashtban.englishclub هست، همونطوری که توی صفحه میبینید. اگر فکر میکنید این ویدیوها مفید هست، حتما کانال یوتیوب من رو به دیگر دوستانتون هم معرفی کنید که اونا هم استفاده کنن. بدون هیچ گونه توضیح اضافه‌ای میریم و چپتر 5 رو شروع میکنیم که در واقع میشه اولین چپتر از یونیت 2. ما چپتر 4 هر یونیت رو بررسی نمی کنیم چون پسیج نداره و در واقع یک سری تیپس هاست که نویسنده در موارد مختلف داده که خودتون میتونید مطالعه کنید. بنابراین هر در واقع یونیت 3 تا چپتر داره و ما ریدینگ ها رو بررسی میکنیم. عنوان چپتر 5 که در واقع میشه چپتر 1 از یونیت 2 هستش What are you thinking؟ یعنی شما به چی فکر میکنید؟ بنابراین احتمالاً یونیتمون راجع به think هستش. خب قبل از هر چیز من شما رو دعوت میکنم که به این warm up questions ها فکر کنید چون باعث میشه که ما ریدینگ رو بهتر بفهمیم. Question number 1. What are some key characteristics that make us specifically human؟ به نظر شما یه سری key characteristics یعنی یه سری ویژگی های خیلی خاص، ویژگی های منحصر به فرد که ما رو به صورت خاص انسان میکنه یا ما رو متفاوت میکنه از حیوان چیا هستن؟ خب مثلا it could be language or our ability to think. خب خیلی چیزهای مختلف میتونید شما بگید، مثلا our ability to laugh، اینکه میتونیم بخندیم، فکر کنیم یا صحبت کنیم. alright. خب سوال بعد What do you think the relationship is between thought and language؟ خیلی سوال جالبیه. رابطه بین thought فکر و زبان چی میتونه باشه؟ آیا ما میتونیم فکر کنیم بدون اینکه حرف بزنیم و آیا میتونیم حرف بزنیم بدون اینکه فکر کنیم؟ So can you think about something without having the language to describe it؟ میتونه یه چیزی رو توصیف کنی بدون اینکه از زبان استفاده کنی، چون ما توی ذهنمون هم داریم از لنگویج استفاده میکنیم. That's very interesting. What methods might scientists use to study the beginning of thought؟ خب فرض کنید که ساینتیست ها میخوان the beginning of thought رو یعنی شروع فکر ما رو بفهمند. So what methods might they use؟ چه روش هایی رو اینا میتونن استفاده کنن؟ پس همونطور که احتمالا حدس میزنید این ریدینگ راجع به thought یا thinking هستش. خب یه بخشی داریم، اینو قبلا هم بارها گفتم، به اسم Assessing your vocabulary knowledge. If you don't know the word, put number 1. If you've seen or heard the word before but you're not sure of the meaning, number 2. If you understand the word when you see it or hear it in a sentence but you don't know how to use it in your own speaking and writing, number 3. And if you know the word and can use it in your own speaking and writing actively, number 4. خب اینو چون همه میدونید ازش میگذرم، میریم به بخش لغات این درس. خب 24 تا کلمه قرار با هم بخونیم. لطفاً بعد از من تکرار کنید که تلفظش رو اوکی بشید. به استرس کلمات دقت کنید و همزمان هم عدد 1 2 3 4 رو کنار کلمات بذارید. So repeat after me. Ancient, ancient. Articulation, articulation. Biological, biological. Carved, carved. Cave, cave. Chamber, chamber. Common sense, common sense. Deliberate, deliberate. Explore, explore. Indiscriminate, indiscriminate. Intriguing, intriguing. Jewelry, jewelry. Multiple, multiple. Origin, origin. Possess, possess. Presence, presence. Primary, primary. Rhythm, rhythm.
starvation, starvation, symbolically, symbolically, throat, throat, tongue, tongue, uniquely, uniquely, verbal, verbal. خب بچه توی تلفظ میخواستم این نکته بهتون بگم. معمولاً کلماتی که اسم هستن و آخرشون شنه، یعنی منظورم شن TION هستش یا SION، مثلا مثل اینجا یا مثلا مثل اینجا، این کلمات اسمن و معمولاً استرس روی یک سیلاب قبل از آخر قرار میگیره. حالا اگر من بتونم اینجا مربع رو پیدا کنم بهتون نشون میدم که سیلاب قبل از آخر کدوم میشه. ببینید الان TION این سیلاب آخر، سیلاب قبل از آخر این میشه. اوکی؟ برای استرس روی این قرار میگیم articulation. البته من الان دارم exaggerate میکنم. یا مثلا اینجا starvation استرس روی وی قرار میگه. استرس روی سیلاب قرار میگه، یعنی اینکه ما اون سیلاب رو محکمتر و بلندتر بیان میکنیم. So we say starvation. starvation. خب این یه نکته دیگه این که بچه سافیکس ATE که اینجا دارید میبینید، مثلا این کلمه یا این کلمه، خب این سافیکس صفت میسازه، فعلا میسازه. حالا اینجا صفت هستن. خب وقتایی که صفت هستن ما این کلمات رو ایت تلفظ نمی کنیم بلکه ات تلفظ می کنیم. اوکی؟ بذاری با قلم نشون بدم صداش رو. یه شوا تلفظ می کنیم و یه دونه ت، اینجوری ات. اوکی؟ بنابراین میشه deliberate ات یا indiscriminate. اوکی؟ پس اینا رو لطفاً ایت تلفظ نکنید. ولی اگر فعل باشه مثلا communicate، alright، اونجا ایت تلفظ میکنه. این هم یه نکته دیگه. و نکته آخر این که یه سری کلمات هستن که به عنوان ادورب آخرشون ALLY هستش. اوکی؟ اینا رو لطفاً من اشتباهش رو میگم که دقت کنین. سیمبولیکالی تلفظ نمیشه. در واقع این A عملاً تلفظ نمیشه. اوکی؟ برای من symbolically. alright؟ و یه نکته دیگه هم که دقت کنید بچه‌ها به استرس کلمات هست. مثلا اینجا فرضاً presence استرس روی اولش قرار میگیره، یا مثلا chamber استرس روی اولش قرار میگیره. alright؟ ولی explore استرس روی سیلاب دوم قرار میگیره. اینم رو باید بشنوید و یاد بگیرید. یه نکته بعد بچه‌ها تلفظ خود سینگل ساوند هاست. مثلا multiple alright p alright، یا مثلا possess حتما پ این حالت انفجاریه باید ایجاد بشه. اوکی؟ یا مثلا میخواین اینو تلفظ کنین th دیگه حتما باید زبونتون رو بذارید بین دندون throat. alright؟ throat. اوکی؟ یعنی این رو باید ما بشنویم که خیلی مهم هستش. و این نکته دیگه در مورد واول ساوندز ها کوتاهی و بلندی ساوندز هاست بچه، که تو انگلیسی خیلی مهمه. مثلا این فرضاً این کلمه رو من میخوام بگم کوتاه میگم rhythm. ولی اگر مثلا بخوام این کلمه رو بگم این ایش کشیده است intriguing. alright؟ خب باید دقت کنم به بلندی و کوتاهی صداها. alright، بریم شروع کنیم چپتر رو ببینیم راجع به چی هست. So chapter 5 paragraph 1. Understanding the origins of humankind has fascinated scientists for centuries. یعنی فهم origin که دیگه تو فارسی داریم، یعنی پایه یا اصل humankind، اینکه اصلا origin انسان بشریت چی هست، has fascinated. وقتی present perfect استفاده میکنیم یعنی من از زمانهای گذشته تا الان دارم صحبت میکنم، یه پروسه رو دارم توصیف میکنم. بنابراین دانشمندان رو for centuries که یعنی قرنها و قرنها اینها رو جذب کرده است، fascinate کرده است، که اینجا fascinate فعل هست، به خاطر همین من eight تلفظ میکنم، یعنی fascinate. alright? We know that our ancestors split from those of the chimpanzee, our closest biological relative, between 4 million and 8 million years ago. خب ما میدونیم که our ancestors میشه اجداد ما
منشعب شدن split from منشعب شدن از تو فارسی هم میگیم اسپلیتر و اینجا فعل هستش از چیمپانزی که دیگه مشخصه یه نوع میمون شیمپانزه که در واقع تو پرانتزم رایتر توضیح داده گفته که our closest biological relative که در واقع یکی از اقوام بیولوژیکی نزدیک ماست. دقت کنید که اینجا close سه ساوند داره close نگید close چون اینجا صفته. بین 4 تا 8 میلیون سال پیش ما اسپلیت شدیم از این شامپانزا. Evidence from fossil bones indicates that these early ancestors spread out from Africa to other parts of the world in multiple waves beginning at least 1 million years ago. خب evidence مدارک نشون میدن. جالب اینجاست بچه اینو میگیم مدارک ولی مفرد هستش. دقت کنید evidence alright. از این بونز های یعنی استخوان های فسیل شده نشان میداد. ببینید این indicates برمیگرده به evidence و evidence چون مفرده فعلمون هم باید مفرد باشه که این early ancestors یعنی این اجداد ما که بودن spread out پخش شدن spread شدن. دقت کنید spread اینجا گذشته است ولی چون گذشتش با خودش یکی می نویسیم spread فقط تلفظش هم دقت کنید spread. خب از آفریقا تا تمام دنیا پخش شدن in multiple waves در جهات مختلف در مسیرهای مختلف beginning at least 1 million years ago که شروعش هم از at least 1 million years ago بوده. خب دقت کنید باز کلمه میلیون رو جمع نکنید اوکی ولی کلمه years رو جمع میکنم 1 million years ago. By about 1,000 years ago modern humans Homo sapiens had developed in Africa. خب حدود 100,000 سال پیش انسان‌های مدرن که بهشون میگن هومو ساپینس یعنی انسان خردمند این یه کلمه لاتین هستش دیولپ شدن توی آفریقا ایجاد شدن در آفریقا and by about 40,000 years ago they had reached Europe و رسیدن به اروپا. So they also began to have a growing presence on other continents. خب شروع کردن به حضور روزافزون در کشور در قاره های دیگه. اینجا growing یعنی هی حضورشون زیاد و زیادتر شد. به خاطر همین ing داده یعنی مستمرن زیاد شده و صفت هست برای کلمه presence یعنی حضور. و دقت کنید که continents یعنی قاره که ما قاره هایی داریم مثلا آسیا، استرالیا، آمریکا و حرف اضافهش هم آن هستش. بچه من همیشه میگم که ما توی ریدینگ خیلی گرامر یاد میگیریم یعنی واقعا میگم من ریدینگ رو درست بخونید درست تحلیل کنید جدا از اینکه حالا برای درک مطلبتون خوبه کلمه هم یاد میگیرید گرامر هم خیلی یاد میگیرید بنابراین به اینا دقت کنید. خب این پاراگراف اول بیشتر شبیه اینتروداکشن بود که حالا انسان ها چطور گسترش پیدا کردن. So let's go to paragraph 2. An interesting question in humankind's development is when that we begin to think critically. خب سوال جالب اینه که مخصوصا در مورد حالا پیشرفت انسان دقت کنید development به انسان ربط داره به خاطر هم اینجا آپستروفی گرفته یعنی متعلق به انسان هست. سوال اینه که ما کی شروع به فکر کردن نقادانه کردیم think critically که یکی از حوزه‌های مورد علاقه من هست که میتونیم بستش بدیم. think critically یعنی فکر کردن نقادانه. In other words, when did we turn from animals focused only on the daily struggle to avoid starvation to humans who could think symbolically about the world around us? یعنی به عبارت دیگر بچه این کلمه in other words رو ما زمانی استفاده میکنیم که تو رایتینگ که میخوایم بیشتر توضیح بدیم. مثلا من یه سوالی میپرسم من میخوام بیشتر به شما توضیح بدم میذارم برای اینکه لینک ایجاد کنم با جمله بعد in other words okay? In other words when that way کی ما turn from animals از یک حیوانی که اینجا یک که بوده که هست شد
یک حیوانی که تمرکزش روی daily struggle بوده برای avoid starvation و هر روز ما struggle داشتیم، هر روز کشمکش داشتیم که از گرسنگی جلوگیری کنیم. اینجا کلمه starvation دقت کنید به معنی the state of having no food for long period often causing death هست. ما در گذشته اجداد ما ancestor ما بیشترین دغدغه‌شون همین غذا بوده دیگه. هی استراگل میکردن، هی کشمکش میکردن، دیلی استراگل داشتن برای avoid starvation که از گرسنگی نمیرند. حالا ما کی تبدیل شدیم از این حیوان به انسانی که humans who could think symbolically که بتونه نقادانه فکر کنه اوکی درباره جهان اطرافش. So however answering this question is not easy as thinking leaves no fossils to discover. خب اومده یه جمله اینم تأکیدی اینجا نوشته که جواب به این سوال واقعا آسون نیست، چون که thinking یعنی اینکه ما کی شروع به فکر کردن کردیم واسهش هیچ فاسیل فیولی وجود نداره که ما کشف کنیم مثلا فاسیلزش رو پیدا کنیم. sorry I said fossil fuels چون من امروز داشتم درس environment میدادم، هیچ فاسیلی رو پیدا نمی کنیم برای کشف کردن. alright leaves اینجا یعنی باقی گذاشتن، باقی نگذاشته از هیچ اینجا فاسیلی رو برای کشف کردن. ما نمیتونیم کشف کنیم که کی شروع به thinking کردیم. خب به پاراگراف بعد A common sense assumption is that higher levels of thought go hand in hand with verbal language because higher thinking such as creative thought would naturally seek a means of expression. اما یکم یواشتر میگم چون بعضی از بچه‌ها گفتن که خود آرومتر توضیح بدم. البته خب بارها گفتم سطح این کتاب اینترمدیت هست و شما اگه سطحتون زیر اینترمدیت هست زیاد براتون مناسب نیست، ولی خب حالا باز من سعی میکنم خود یواشتر توضیح بدم. A common sense یعنی یک فرضیه که همه میگن alright؟ یه فرضیه که معمول هست. okay? Common sense A common sense assumption از assume میاد یعنی فرضیه is that حالا این فرضیه که همه میگن اینه که higher levels of thought یعنی سطح بالاتر فکر go hand in hand همزمان هست. وقتی میگیم go hand in hand یعنی همزمان هستش، پا به پای verbal language. تو درس بوتون هم داشتیم یادتونه بچه ها hand in hand یعنی ما میگیم پا به پا، اینا میگن دست به دست، یعنی همزمان با هم هست. یعنی فکر و language verbal language یعنی زبانی که ما به صورت شفاهی بیانش میکنیم همزمان هست. Because higher thinking یعنی تفکر قوی‌تر و بالاتر such as creative thought مثلا مثل تفکر خلاقانه would naturally seek a means of expression. عموماً در واقع seek یعنی دنبال یک روشی برای بیان کردن میگرده. A means of expression یعنی روشی برای بیان کردن. کلا تعریف language چی هست؟ Language is a means of expression. Means اینجا معنی روش میده، روشی برای expression یعنی بیان کردن، express کردن میده. خب So tracing the development of language could give an approximate idea when human began to think critically. بنابراین حالا با توجه به اینکه زبان و فکر دوتاشون دست در دست هم دارن پیشرفت میکنن، اگر من پیشرفت زبان رو تریس کنم یعنی دنبال کنم، یک ایده تقریبی از به من میده که کی انسان شروع به فکر کردن خلاقانه کرد. چون ما میخوایم جواب این سوال رو پیدا کنیم، جواب این سوال که کی انسان شروع به تفکر خلاقانه کرده. بنابراین چون زبان و فکر هر دو با هم پیشرفتن، اگر من زبان رو پیدا کنم یعنی شروع development language رو پیدا کنم، میتونم بگم که when humans began to think critically. خب اینم یک در واقع استدلال بود در واقع. خب بریم این پاراگراف رو بخونیم. Interestingly, we do have some fossil evidence related to speech. خب خدا رو شکر
به صورت خیلی جالبی. interestingly ما یه سری فاسیل اویدنس ها داریم، یه سری مدارک فاسیلی داریم که مربوط به سپیچ میشه، مربوط به تفکر میشه. Animals whose larynx, voice box, is placed high in their throats are unable to produce the variety of sounds necessary for speech. یعنی حیواناتی که لارینکسشون، لارینکس همون حنجره میشه در واقع، یا اون به اصطلاح خودش هم گفته وایس باکس ما، قرار میگیره بالا در گلوشون high in their throats. اینا نمیتونه are unable to. این ترکیب are unable to بچه خیلی ترکیب خوبی به معنی نتوانستن، قادر نبودن، که produce تولید کنن the variety of sounds، یه عالمه sound. شما میتونید به جای a lot of بذاری a variety of. خیلی هم ترکیب خوبی هست. a variety of یعنی یه عالمه. یه عالمه sound یا صدا نمیتونن تولید کنن برای صحبت کردن. چرا نمیتونن حیوانات صدا تولید کنن؟ یعنی چرا نمیتونن صحبت کنن؟ چون لارینکسشون یا حنجرهشون بالاتر از در واقع در گلوشون بالا هستش قرار گرفته. Fossil bones tell us that in early humans the larynx was originally high in the throat. حالا این خیلی جالبه که انسان‌های اولیه هم لارینکسشون اول بالا بوده، alright, in the throat. However, by about 200,000 years ago it had moved lower in the throat. هی در طی این تکامل حدود 200,000 سال پیش این اومد پایین تر، این لارینکس اومد پایین تر توی گلوی ما. This lowering provided a large sound chamber, the space in the throat and the mouth in which passing air could be controlled by the tongue, making the articulation of a wide range of sounds and rhythms possible. خب چی شد؟ توی این پروسه تکامل این که اومد پایین، this lowering یعنی این پایین اومدنه، provided فراهم کرد یه چمبر بزرگی، یه فضای بزرگی. اینجا خود نویسنده کلمه چمبر رو توضیح داده. ببینید the space and the throat and the mouth، یه فضایی توی دهن ما ایجاد کرد in which، که در اون فضا in which برمیگرده به کلمه chamber، alright، که در اون فضا هوا پس شد، هوا میگذشت و این پسینگر در واقع این که میشه هوا بگذره از تو دهن ما could be controlled by the tongue، زبون ما اونو کنترل میکنن هوا رو، making the articulation of a wide range of sounds and rhythms possible. و ما تونستیم articulate کنیم، یعنی بیان کنیم صداها و ریتم ها رو. اینجا که میگه a wide range of یعنی یه عالمه صدا و ریتم رو تونستیم articulation کنیم. articulate یعنی بیان کردن. Most languages use between 25 and 30 sounds. English uses more than 40. بعضی از زبون‌ها 25 تا، بعضی 30 تا صدا دارن. مثلا انگلیسی بیش از 40 صدا داره. صدا حرف الفبا نمیگه. خب اینم خیلی جالب بود، یه چیز علمی بود در مورد انسان. خب بریم پاراگراف 5. So humans were physically able to speak around 200,000 years ago, but when did we actually start doing so? خیلی خوب، حالا بر اساس این تحقیق که از فاسیل به دست اومده متوجه شدیم که انسان ها فیزیکلی، یعنی به صورت فیزیکی، حنجرهشون، لارینکسشون باعث شده که بتونن صحبت کنن، توانایی صحبت کردن دارن، یا were able to یعنی تونستن صحبت کنن around 200,000 years ago. But when did we actually start doing so? یعنی که کی دقیقا ما شروع به این کار کردیم. Estimates range from 35,000 to 100,000 years ago. خب حالا حدسیات ما یه رنجی داره. range from یعنی از 35,000 سال هست تا 100,000 سال پیش. But with no physical evidence of ancient language use, we need another approach to determine more precisely when humans began to speak and to think critically. خب حالا ما به هر حال شاهد فیزیکی از استفاده از زبانهای ancient یا قدیمی رو
نداریم. اوکی، نمیتونیم به صورت دقیق بگیم. میدیم که رنج هستش 35,000 تا 100,000. حالا ما اگر که اینو نداشته باشیم we need another approach. ما به یک approach دیگه لازم داریم. approach یعنی رویکرد، دیدگاه. اوکی، یه روش دیگه لازم داریم to determine، یعنی تا تشخیص بدیم more precisely، خیلی precise تر، خیلی دقیق تر. precise بچه ها معنی accurate میده، یعنی دقیق. میخوایم دقیق تشخیص بدیم که when humans begin to speak and to think critically. پس منظور اینه که ما از language زیاد نمیتونیم استفاده کنیم برای تشخیص اینکه کی شروع به فکر کردن. نیاز به یک approach دیگه داریم. Alright? So, let's go to the next paragraph, paragraph 6. Alright, paragraph 6. Professor Richard Klein of Stanford University suggests that art may be the key. So, یه پروفسور اسمش ریچارد کلاین از استنفورد یونیورسیتی میگه که art may be the key، یعنی هنر ممکنه که جواب ما باشه. After all, no other animal is able to create or appreciate art. یعنی مهمتر از همه اینه که اینجا after all به عنوان لینکر، یعنی میخوام تاکید کنم که فراتر از همه چیز اینه که هیچ حیوانی no other animal نمیتونه create art کنه، یعنی آرت رو ایجاد کنه، دقت کنید به کالوکیشنش، یا appreciate art کنه، create art یا appreciate art، یعنی هنر رو قدر بدونه، تحسین کنه، یا create کنه یا ایجاد کنه. It is a uniquely human trait. اون سوالی که اول پرسیده بود که به نظر شما چه خصوصیت مخصوص انسان هست، یکی از این خصوصیات آرت هستش دیگه. Uniquely in a way that is unusual or special، یعنی اینجا مخصوص انسان هست، یه ویژگی trait بچه ها، human trait، ویژگی مخصوص انسان. Although monkeys can put paint on a piece of paper, there is no indication that the result represents any real world objects or any abstract thinking. حالا اینجا یه گرامر although هم یاد میگیریم. اگرچه مثلا میمون ها میتونن یه سری رنگ بذارن روی کاغذ piece of paper، اما هیچ نشانه نیست، هیچ مدرکی نیست. There is no indication that، این نشانه هیچی نیست. The result که نتیجه‌ای که میذارن، یعنی حالا مثلا فرضاً میمونا یه سری رنگ بذارن روی کاغذ، این any real world object رو نشون نمیده، یعنی هیچ به اصطلاح شیء واقعی در دنیا رو نشون نمیده، or any abstract thinking رو نشون نمیده، یا هیچ تفکر انتزاعی رو نشون نمیده. از چرا رنگ به صورت randomly میذارن روی کاغذ و نشون دهنده real world objects or abstract thinking نیست، در حالی که انسان وقتی نقاشی میکنه واقعا real world objects رو میکشه یا abstract thinkingش رو نشون میده و این تفاوته. If ancient humans had the imagination to create a work of art which in itself is a means of communication, then it seems highly likely that they would possess the primary means of communication, which is language. خب اینجا یه استدلال منطقی نویسنده کرده که اگر انسان‌های باستانی قدیم ancient humans had این تصور رو داشته باشن، دقت کنید این شرطیه، نوع دومه، این توانایی رو داشته باشن که create work of art کنن. A work of art یعنی یه کار هنری رو تولید کنن که خب کار هنری خودش is a means of communication، یعنی یه وسیله‌ای هست. اینجا بچه means معنی روش میده، وسیله میده، قبلا هم داشتیم a means of expression. اگر که اینا میتونستن هنر رو تولید کنن که خودش یک وسیله‌ای هست برای ارتباط، then it seems highly likely that، خیلی احتمالش بالا میره. دقت کنید بچه ها که seems highly likely that از این فریز هست که ما خیلی توی رایتینگمون استفاده میکنیم. چرا؟ چون که نمیخوایم با قطعیت صحبت کنیم، میخوایم soften our language کنیم، یعنی زبانمون رو خود نرمتر کنیم و نمیخوایم مثلا بگیم با قطعیت یه چیزی اتفاق افتاده. میگه که احتمالش خیلی هست که they would possess، ببینید شرطی نوع دوم توی قسمت دومش would میاریم.
اونا احتمالاً صاحب the primary means of communication، یعنی اون وسیله اولیه ارتباط بودن که اولین وسیله ارتباط چی هست؟ language. 2 نقطه که میذاره یعنی میخواد معرفی کنه اون اولین وسیله رو. پس منظور اینه که اگر ما بتونیم بدونیم که کی هنر کشف شده، چون هنر هم یه وسیله ارتباطی هست، هم مخصوص انسان هست و هنر نیاز به فکر داره و نیاز به لنگویج داره، پس نتیجه میگیم هم میتونیم شروع فکر رو کشف کنیم، هم میتونیم شروع لنگویج رو کشف کنیم. This suggests that the first works of art can be considered indicators of when language and critical thought began. یعنی این میتونه پیشنهاد کنه که اولین کارهای هنری میتونه در ببین میگه can be، باز از can هم از این هیجینگ هاست که ما استفاده میکنیم تا زبونمون رو نرمتر کنیم توی رایتینگ. خب این میتونه پیشنهاد کنه که اولین کار هنری یک ایندیکیتور، یک نشانه اویدنسی تشخیصی هست از اینکه کی language and critical thought began، کی language و فکر خلاقانه شروع شد. خب until recently, the earliest art was believed to be cave paintings, carved figures, and jewelry found in southwestern Europe and thought to date from about 40,000 years ago. خیلی خوب. تا همین جدیدن until recently، یعنی همین جدیدن اخیراً، the earliest art، اون کارهای اولیه هنری was believed، دقت کنید was believed یعنی اعتقاد وجود داشت که یه عده این اعتقاد رو داشتن که کارهای اولیه چیا هستن؟ cave paintings که میتونید تشخیص بدید، نقاشی های روی غارها، carved figures هایی که carved شده بودن یعنی کنده کاری شده بودن، یا jewelry، اون در حال jewelry ها، نمیدونم اون جواهرالاتی که found in southwestern Europe، در جنوب غربی اروپای جنوب غربی پیدا شدن. and thought، اینجا باز همون was thought هستش، یعنی این فعلش اینجوریه، was برمیگرده به thought، اوکی، و فکر میشد که date from about 40,000 years ago، که دیتشون حدود 40,000 سال پیش هست. خب this suggested that humans first became capable of critical thought about 40,000 years ago. پس طبق اون صحبتی که کردیم که حالا اگر ما شروع آرت رو بفهمیم، شروع فکر کردن هم میفهمیم، پس یعنی این که انسان برای اولین بار became capable of، که خیلی ترکیب خوبیه، هایلایتش کنید. became capable of یعنی توانست صحبت کنه، توانست critical thought کنه حدود 40,000 سال پیش. However, this time frame was recently overturned by an exciting discovery in South Africa. حالا این بشنوید بچه‌ها، این تایم فریم، این 40,000 سال پیش اخیراً overturned شده. overturned یعنی که کلاً دگرگون شده، تغییر پیدا کرده با یک کشف جالب، exciting discovery in South Africa. بچه‌ها دقت کنید کلمه discovery با کلمه invention فرق میکنه. discovery یعنی یه چیزی قبلا وجود داشته و یه نفر کشفش میکنه، اوکی؟ مثلا مثل اینجا که مثلا یه سری آرت ها وجود داشتن توی غارها و این آدم اومده کشفش کرد. اما invention یه چیزی که وجود نداره و یه نفر برای اولین بار کشفش میکنه. پس دوتاش خورده با هم فرق میکنه. اینجا باید از کلمه discovery استفاده کنیم. Anthropologist Chris Henshelwood spent more than 10 years exploring cave there. خب توی جنوب آفریقا این کشف صورت گرفت. Anthropologist انسانشناسی به اسم کریس هنشلوود spent بیش از 10 سالش رو کشف کرد اون غار رو اونجا آراین اکسپلور کرد. همون معنی دیسکاور میده، ولی خب اون فرایند دیسکاور میگه اکسپلور کرد، یعنی کشف کردن، در واقع اکتشاف کردن. خب بعد چی شد؟ He found many well-made tools, but more intriguing were the 8,000 pieces of ochre, a soft stone that can be turned into paint.
خب اونجا خیلی well made، این علامت سوال بچه یه هایفن بذارید، well made tools یعنی خیلی یه سری تولز های، سری وسایلی که خیلی خوب ساخته شده بودن رو پیدا کرد. ولی از همه جالبتر intriguing یعنی جالبتر، alright it means very interesting because of unusual. معمولا وقتی شما از کلمه intriguing رو استفاده میکنی به معنی خیلی جالب، یه کمی غیر معمول هم از جالبیش از این نظر جالبه که بیش از 8000 pieces of حالا اوکری چی هست؟ خود نویسنده یه کاما گذاشته توضیح داده a soft stone that became turned into paint، یه سنگ نرمه که میتونه تبدیل بشه به رنگ. اوکی، خب اینا کشف کردم. Henshaward's breakthrough came in 1999 when he found an ochre piece with unmistakable etching on it. breakthrough یعنی اون کشف بزرگه، اون کشف خارق‌العاده. breakthrough زمانی اومد سال 1900 که یه تیکه اوکر پیدا کردن که روش یک unmistakable etching بود، یعنی یه کنده‌کاری بدون اشتباه، یعنی اینقدر دقیق کنده‌کاری کرده بودن. There were no indiscriminate knife marks، یعنی اینجور نبود که حالا با چاقوشون همینجوری indiscriminate یعنی همین جوری الکی به اصطلاح right؟ بدونی که بخوان فکر کنن کنده‌کاری، یعنی فکر کرده بودن و کنده‌کاری کرده بودن، به اصطلاح الابختکی نبودن. با lines cutting careful pattern یعنی اون خطایی که کات شده بود پترناش بسیار، الگوهاش بسیار دقیق بود. In other words it was a deliberate artistic design. deliberate بچه اینجا یعنی که بهش فکر کرده بودن. alright deliberate یعنی به صورت عمدی و از قبل در واقع فکر کرده بود. ببینید تفاوت کلمه indiscriminate و deliberate. indiscriminate یعنی not showing careful choice or planning، هیچ پلانینگی نیست، همینجوری haphazardly یه چیزی رو مثلا ما انجام میدیم. alright indiscriminate. ولی deliberate intentional or planned هست، یعنی قصد چی میگن؟ قصد داریم از قبل. اوکی، سهوی نیست. خب پس اینو کشف کردم. Henshaward had found the oldest piece of our art, yet its date of the origin sat at 70,000, nearly 30,000 years before the art in Europe. خب هنشوورد فهمید که قدیمی یعنی پیدا کرد، اینجا found به معنی پیدا کردن هستش، قدیمی ترین قطعه هنری تا الان ایشون پیدا کرده و date of originش هم به 70,000 سال پیش برمیگرده. یعنی ما گفتیم که 40,000 سال پیش اولش، پس یعنی 30,000 تا قبل از اون چیزی که توی اروپا کشف شده. Based on Henshaward's discovery, it seems that humans began to speak and think critically at least 70,000 years ago. خب حالا پس بر اساس اینکه هنر اینجا پیدا شد 70,000 سال پیش، بنابراین it seems that باز نویسنده خورده محتاط هست. ببینید it seems that به نظر میرسه که انسان‌ها شروع به فکر کردن، شروع به صحبت کردن، چون گفتیم speak and think go hand in hand، دست در دست هم هست. پس 70,000 سال پیش ما شروع به فکر کردن و در واقع speak کردیم. It will be interesting to see if any future archaeological finds push this date back even further into the past. حالا آخرش هم یه چیز جالب بود، خیلی جالبه ببینیم که آیا یافته های آینده باستان شناسی این تاریخ رو عقب‌تر میندازن، دیت بک میکنن، بیشتر تو گذشته فرو میبرن. یعنی ما الان فعلا 70,000 سال پیش شروع به فکر کردیم، چون دیگه بیشتر از این کشفی صورت نگرفته. خب بچه ها اینم از پسیجمون. امیدوارم پسیج زیبا رو دوست داشته باشید، چون که من خودم حقیقتا خیلی برام جالب بود که when humans began to think، ولی خب خیلی هم کلمه‌های خوبی داشت و یاد گرفتید. یه سری کالاکیشن هم با هم بریم. ما یه کلمه داشتیم اسم unique، البته به صورت adverb uniquely، ولی ما با کلمه opportunity هم میتونیم کالاکیتش کنیم. unique opportunity یعنی یک فرصت منحصر به فرد.
ancient کلمه بعدی که یاد گرفتیم مثلا ancient language, ancient human، ولی ancient town هم میتونیم بگیم شهرهای قدیمی. deliberate رو یاد گرفتیم همین تو پاراگراف‌های آخر که میتونیم بگیم مثلا deliberate act، یعنی عمل عمدی در واقع. میتونیم بگیم deliberate art، حالا توی پسیج یاد گرفتیم. cheap jewelry، کلمه jewelry رو یاد گرفتیم که به معنی جواهرالات هست و میتونیم بگیم cheap expensive، به هر حال بلدیم. possess یعنی مالک بودن، اوکی، که ما در واقع یه چیزی رو داریم دیگه. own، possess مالک بودن. possess an ability، مثلا humans possess an ability to think and to speak. symbolic که به معنی در واقع سیمبولیک بودن یعنی نمادین بودن هست، تو فارسی هم میگیم مثلا symbolic value یعنی ارزش نمادی. verbal به معنی شفاهی که توی متن داشتیم verbal language یعنی زبان شفاهی. اینجا verbal agreement یعنی توافق شفاهی، یعنی به صورت زبانی یه چیزی رو توافق کنیم. and multiple که بلدیم، multiple یعنی چندین، مثلا توی متن بود multiple waves که اینجا میتونیم مثلا بگیم multiple users یعنی چند تا کاربر با هم یه کار رو انجام بدن. میتونید مثالاش هم رو اینجا بر خودتون بنویسید. بسیار خوب بچه ها، امیدوارم که درس 1 در واقع از یونیت 2 که یونیت 2 در راجع به مایند هستش رو دوست داشته باشید. حتما بچه ها کانال دشتبان انگلیش کلاب هست که توی یوتیوب به اصطلاح پسیج میذاریم و آنالیز میکنیم، به دوستاتون معرفی کنید چون میتونه راهگشا باشه برای خیلی ها. زنگوله رو حتما فعال کنید تا وقتی که من ویدیوها رو آپلود کردم و گذاشتم شما مطلع بشید. براتون آرزوی بهترین ها رو دارم تا چپتر بعد. بای فور ناو.